وقتی صحبت از سینمای اکشن میشه، اسم بروس ویلیس همیشه درخشنده است. اون در کودکی به لکنت زبان دچار بود، ولی عشق به سینما و تئاتر باعث شد اون بتونه بر بیماریش غلبه کنه. اون نه فقط در بازیگری بلکه در موسیقی هم استعداد داشت و 2 آلبوم موسیقی منتشر کرد. بروس ویلیس با سریال مهتاب خودش رو به عنوان یک بازیگر توانمند معرفی کرد و با جان سخت تبدیل به یک افسانه شد. زندگی ویلیس پر از اتفاقات غیرمنتظره بود، از ازدواج با دمی مور تا بیماری لاعلاجش. اما اون چجوری تبدیل به نماد سینمای اکشن شد؟ چرا بروس ویلیس بعد از طلاقش ابراز خوشحالی کرد؟ و داستان بیماری اون چی بود و چه تأثیری در زندگی و حرفه اون گذاشت؟ سلام رفقا، آرش هستم و امروز قراره وارد زندگی بروس ویلیس دوست داشتنی بشیم، بازیگری که به نماد سینمای اکشن تبدیل شد اما این روزها اصلا حال و اوضاع مناسبی نداره. ایشون نمیتونه حرف بزنه، نمیتونه راه بره و حتی اصلا یادش نمیاد که یک زمانی یکی از پولسازترین بازیگران سینما بوده. تو این ویدیو قراره به تمام این مسائل بپردازیم. خانم ها، آقایان، این شما و این هم بروس ویلیس. من والتر بروس ویلیس هستم و در سال 1955 در شهری به نام ایدار اوبرشتاین در آلمان غربی به دنیا اومدم. مادرم مارلین یه آلمانی اصیل و پدرم دیوید یه آمریکایی بود که برای خدمت در ارتش به آلمان اومده بود و تو اینجا بود که پدر و مادرم عاشق همدیگه شدن. سال 1957 وقتی 2 ساله بودم پدرم از خدمت در ارتش معاف شد و به زادگاهش در نیوجرسی برگشتیم و تو این شهر بود که من بزرگ شدم. ما 4 تا خواهر برادر بودیم و من بزرگترین بچه خانواده بودم. تو نیوجرسی مادرم در بانک شروع به کار کرد و پدرم به عنوان جوشکار، مکانیک و کارگر کارخونه کار میکرد. بروس در سال 1968 وارد دبیرستان شد و به گفته خودش مصرف الکل و مواد مخدر رو خیلی زود شروع کرد. ایشون در مدرسه خیلی خوب درس میخوند اما دچار لکنت زبان بود و این مسئله بسیار آزارش میداد. من لکنت زبان داشتم اما تونستم از این مشکل نجات پیدا کنم. یادم میاد که برای بازی در یک نمایش مدرسه‌ای به نام یک یانکی اهل کنتیکت در دربار شاه آرتور تست دادم. من این تست رو قبول شدم و اونجا بود که متوجه شدم وقتی روی صحنه هستم لکنت زبانم از بین میره. من در نمایش‌های مختلف اجرا می‌کردم و این نمایش‌ها باعث شد تا بتونم بر مشکلات گفتاری خودم غلبه کنم. تبدیل شدم به یه پسر محبوب و هر بار که نمایش بازی می‌کردم اعتماد به نفسم بیشتر می‌شد. اون در مصاحبه‌ای گفته بود که وقتی تئاتر بازی می‌کردم انگار یه آدم دیگه‌ای می‌شدم و بازی در این نمایش‌ها باعث می‌شد که لکنت زبانم متوقف بشه و بالاخره تونستم با تمرینات زیادی که در تئاتر داشتم از این مشکل عبور کنم. کم کم متوجه شدم به موسیقی هم علاقه دارم. آواز می‌خوندم، سازدهنی می‌زدم. من اگه می‌خواستم میتونستم به راحتی دانش آموز ممتاز کلاس بشم اما اون دوران فکر می‌کردم مدرسه جای تفریحه، نه درس خوندن. یه بار به خاطر یه درگیری هم مدرسه اخراج شدم اما شیطنت‌های من به اینجا ختم نشد. در سن 19 سالگی به خاطر مواد مخدر دستگیر شدم. بچه‌ها ازتون میخوام که برای حمایت از من این ویدیو رو همین الان لایک بکنید، کامنت بذارید و کانال خودتون رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله بغلش هم فشار بدید. ممنون و سپاسگزارم بابت این همه لطف، مهربانی های شما و واقعا هیچ پاسخی ندارم جز این که دمتون گرم. عشق همتون. بریم ادامه ویدیو. سال 1973 وقتی 18 سالم بود در نیروگاه هسته‌ای شروع به کار کردم و برای مدتی کارآگاه خصوصی بودم. اما هیچ کدوم از این کارها منو خوشحال نمی کرد. من دنبال یک دنیای جدید بودم. دوست داشتم کاری رو انجام بدم که واقعا بهش علاقه دارم. بروس ویلیس به مدت 1 سال در دانشگاه مونتکلر در ایالت نیوجرسی ادبیات و هنرهای نمایشی خوند اما آتش بازیگری اون رو به نیویورک کشوند و از اونجا بود که شروع به بازیگری در تئاتر کرد. سال 1977 بود و من 22 ساله بودم.
کار تئاتر درآمد زیادی برای من نداشت و مجبور شدم در یک کافه مشهور به نام سنترال به عنوان متصدی بار کار کنم. تو اون دوران فقط نقش‌های کوتاه بهم پیشنهاد می‌شد و یه سری تبلیغات و هیچ موفقیت بزرگی در سینما و تلویزیون به دست نیاورده بودم. تو سال 1980 بود که در فیلم اولین گناه کبیره نقش بسیار کوتاهی داشتم و در سال 1984 در یک تبلیغ برای لیوایز بازی کردم. Levi's 501 blues. Love them blues. Oh yeah. تو همین سال بود که تو سریال میامی وایس نقش آفرینی کردم. در سال 1985 بروس برای اولین بار توی سریال تونست نقش اصلی داشته باشه. ایشون تو سریال مهتاب نقش یک کارآگاه خصوصی رو داشت که البته توی زندگی واقعیش هم ایشون برای مدتی یک کارآگاه خصوصی بود. ویلیس در زمان فیلمبرداری این سریال تازه کار بود و بارها گفته بود که این تجربه به اون اعتماد به نفس داد تا در سینما هم موفق بشه. سبک کمدی و شخصیت بزلگو و شوخ طبع ویلیس باعث شد اون بتونه در فیلم‌های بعدیش ترکیبی از جدیت و طنز رو به تصویر بکشه. بروس بعد از چند قسمت از سریال مهتاب بین مردم بسیار محبوب شد و این سریال نامزد 16 جایزه امی شد و یک بار هم بروس ویلیس نامزد بهترین بازیگر شد. Fine. Good. Bitch. Bastard. Get out. Get out. بعد از بازی در سریال مهتاب تصمیم گرفتم دیگه تو هیچ سریالی بازی نکنم، اما یه شرط بندی همه چی رو تغییر داد و تونستم برنده جایزه امی بشم. من اولین نقش اصلی سینماییم رو در فیلم قرار ملاقات دو ناشناس بازی کردم که تو سال 1987 اکران شد. تو این فیلم نقش والتر دیویس رو داشتم، مردی سخت‌کوش که باید به یک قرار ناشناس بره. تو اون سالها همچنان در تبلیغات تجاری هم حضور داشتم و تو سال 1987 با شارون استون در ویدیویی برای برند مشروبات الکلی سیگرام بازی کردم. با اینکه در دنیای سینما در حال معروف شدن بودم ولی علاقم به موسیقی رو فراموش نکردم و تو سال 1987 اولین آلبوم خودم با نام بازگشت برونو رو منتشر کردم. یادش بخیر وقتی جوان‌تر بودم بهم گفتم برونو و اسم آلبوم موسیقیمو از روی اون اسم برداشتم. مردم آهنگامو دوست داشتن و بازگشت برونو در فهرست 200 بیلبورد رتبه 14 رو به دست آورد. در سال 1987 بروس با خانم دمی مور آشنا میشه و اونها با هم دیگه وارد رابطه میشن و تو همون سال ازدواج میکنن. جالب بدونید که ماجرای خواستگاری کردن آقای بروس ویلیس از خانم دمی مور یکی از معروفترین داستانهای هالیوودیه. این دو بازیگر در سال 1987 در لاس وگاس ازدواج کردن. دمی مور در خاطراتش نوشته که در حال حرکت به سمت میزهای قمار بود که بروس ناگهان گفت فکر میکنم باید ازدواج کنیم. اونها در پرواز به لاس وگاس درباره این موضوع با هم شوخی کرده بودن، اما حالا بروس جدی به نظر میرسید. دمی در ادامه میگه در اون لحظه بروس به شوخیش ادامه داد و من هم با لبخند پیشنهاد اون رو قبول کردم. این تصمیم اونها به ازدواج رسمی در همون شب منجر شد. این خواستگاری ساده و صمیمی نشان دهنده شخصیت صادق بروس بود. هیچ کس رابطه اونها رو جدی نمی گرفت چون بروس ویلیس به عنوان بازیگری زنباره شهرت داشت که مشروب زیادی میخوره. اما دمی مور جور دیگه‌ای درباره بروس فکر میکرد. دمی مور در مصاحبه‌ای گفته بود که بروس کاملا آماده بود تا آغوشش رو باز کنه و به اون عشق بورزه. بروس ویلیس در اوایل شهرتش نوشیدنی‌های الکلی بسیار مصرف می‌کرد و حتی یک برند مشروبات الکلی به نام سیگرامز رو هم تبلیغ می‌کرد، اما از سال 1988 بود که مصرف الکل رو قطع کرد و دیگه حتی حاضر نشد برای نوشیدنی‌های الکلی هم تبلیغ بکنه.
دمی مور همسر بروس نقش مهمی در حمایت از اون ایفا کرد. این هنرپیشه با حمایت عاطفی و کمک در مراحل درمان به بروس کمک کرد تا مسیر ترک رو طی کنه. این هنرپیشه تونست با پشتکار، مشاوره و مراقبت‌های نزدیکانش اعتیادش رو کنترل کنه و زندگی سالمتری داشته باشه. من به خاطر دمی الکل رو ترک کردم و به آغوش خانواده برگشتم و اولین دخترمون به دنیا اومد و اسمش رو رومر گذاشتیم. سال 1991 اسکات به دنیا اومد و سال 1994 تالولا. با به دنیا اومدن اونها زندگی ما هم تغییر کرده بود. اگه ازتون بپرسن بهترین نقشم تو کدوم فیلم بوده، احتمالاً نقش پلیس باحال و شوخ‌طبع جان مکلین رو انتخاب میکنین. این نقش باعث شد من به شهرت جهانی دست پیدا کنم و دستمزدهای بالا بگیرم. اما گرفتن این نقش همچین آسونم نبود. بازیگرای بزرگی برای این نقش انتخاب شده بودن: آرنولد شوارزنگر، سیلوستر استالون، هریسون فورد و ریچارد گیر. اما همه اونها به دلایل مختلف این نقش رو رد کردن و در آخر نقش جان مکلین رو من بازی کردم. در سال 1988 بعد از اینکه آقای بروس ویلیس تایید کرد که در فیلم جان سخت بازی میکنه، فیلمنامه به طور اختصاصی برای ایشون بازنویسی شد. در ابتدا شخصیت جان مکلین قرار بود یک قهرمان بیرحم و تنها باشه، اما بعد از بازنویسی این شخصیت تبدیل شد به یک انسان سرزنده و شوخ طبع. Next time you have a chance to kill someone, don't hesitate. Thanks for the advice. این فیلم موفقیت زیادی در گیشه به دست آورد و با بودجه 28 میلیون دلاریش تونست 138 میلیون دلار فروش کنه. بروس برای این نقش 5 میلیون دلار دستمزد دریافت کرد که رسانه‌ها رو به شدت نگران کرده بود، چون در اون زمان این مبلغ برای چنین بازیگری بسیار زیاد بود. وقتی بروس برای فیلم جان سخت قرارداد 5 میلیون دلاری امضا کرد، خیلی از رسانه‌ها صداشون در اومد. چرا؟ چون اصلا این مبلغ برای بروس ویلیس خیلی زیاد بود. بروس تو اون دوران هنوز به شهرت نرسیده بود و این مبلغ دستمزد بازیگرای درجه 1 بودش و خیلی از کسایی که توی صنعت سینما بودن اعتراض داشتن به این موضوع که آقا این کاری که شما دارید میکنید احتمال داره استانداردهای هالیوود رو به هم بزنه. اما با این حال استودیوی قرن 20 اصرار داشت که ویلیس ارزشش رو داره. این بازیگر جان سخت رو تبدیل به یکی از بهترین فیلم‌های اکشن تاریخ کرد. موفقیت جان سخت باعث شد که 4 قسمت دیگه از این فیلم ساخته بشه: جان سخت 2 در سال 1990، جان سخت 3 در سال 1995، جان سخت 4 در سال 2007 و قسمت 5 این فرانچایز در سال 2013 اکران شدند و در مجموع چیزی حدود 1 میلیارد و 400 میلیون دلار در سینماها فروش کردند. بعد از فیلم جان سخت بود که نقش‌های زیادی به من پیشنهاد می‌شد. تو سال 1989 بود که تو فیلم ببین کی داره حرف میزنه از صدای خودم استفاده کردم. به عنوان صدا پیشه در این فیلم حضور داشتم. Now that is a little more like it. Whoa, hey, here's Mr. Hand here. Wow. تو این دوران موسیقی رو فراموش نکردم. تو سال 1989 آلبوم دوم خودم رو منتشر کردم و اسمش رو گذاشتم اگر تو را نکشد فقط تو را قوی‌تر می‌کند. البته این آلبوم نتونست موفقیت آلبوم اولم رو تکرار کنه. تو سال 1990 تو فیلم آتش غرور نقش روزنامه‌نگار پیتر فالو رو داشتم که توسط برایان دی پالما کارگردانی شده بود. این اثر ناموفق بود و نامزد 5 جایزه تمیشک طلایی شد. سال 1991 بود که فیلم افکار مرگبار رو بازی کردم و با همسرم دمی مور هم بازی شدم. تو سال 1994 تو فیلم رنگ شب نقش یک روانشناس رو داشتم که درگیر یک پرونده قتل و روابط پرخطر میشه. فیلم رنگ شب به خاطر صحنه‌های جنسیش سر و صدای بسیار زیادی ایجاد کرد. یکی از بحث برانگیزترین صحنه‌های این فیلم هم جاییه که آقای بروس ویلیس لخت و عریان در استخر هستش و همین صحنه باعث شد که این فیلم خیلی زود سر زبون‌ها بیفته.
این موضوع تا جایی پیش رفت که منتقدان گفتن شهرت فیلم رنگ شب به خاطر همین صحنه ها بوده. خود بروس از بازی در این صحنه ها راضی نبود. اون در مصاحبه میگه این صحنه های لعنتی کار سختی هستند. اونها ناراحت کننده ترین لحظه های بازیگری هستن. شما جلوی افراد زیادی برهنه هستید و باید تمام تلاشتون رو بکنین که صحنه باورپذیر باشه. Damn it, there isn't someone in the car. People are getting killed around here. You're walking around like it's goddamn Disneyland. What if something were to happen to you? در سال 1991 بروس به همراه سیلوستر استالون و آرنولد شوارزنگر و دمی مور رستوران‌های زنجیره‌ای پلنت هالیوود رو افتتاح کردند که تبدیل شد به یکی از مکان‌های گردشگری برای طرفدارای سینما. تو سال 1994 بود که تارانتینو شاهکار خودش یعنی داستان عامه پسند رو خلق کرد. وقتی کوئنتین تارانتینو ازم خواست تو فیلم پالپ فیکشن بازی کنم، میدونستم این قراره یه نقش خاص باشه. همبازی‌های من، جان تراولتا، ساموئل جکسون و هاروی کایتل و خیلی از بزرگان سینما بودن و این برای من خیلی خاص بود. من نقش بوچ کالیش رو داشتم، یه بوکسور لجباز که حاضر نیست طبق قانون خلافکارا پیش بره. تارانتینو اول میخواست سیلوستر استالون نقش رو بازی کنه، چون این نقش باید توسط بازیگری که سابقه ورزش بوکس رو داره اجرا میشد، اما در نهایت این نقش به من رسید. ما همه میدونستیم که تارانتینو سبک خودش رو داره، دیالوگ‌های طولانی، خشونت بی‌پرده و داستانی که مثل پازل به هم وصله. بازی تو این فضا برای من یه ریسک بود، چون اون موقع بیشتر منو به عنوان ستاره فیلم‌های اکشن میشناختن، ولی همین نقش باعث شد منتقدها نگاه دیگه‌ای بهم داشته باشن. You looking at something, friend? He ain't my friend, Palooka. What was that? I think you heard me just fine, Punchy. پالپ فیکشن دومین اثر مهم سینمایی آقای تارانتینو بودش و خب خیلی از سرمایه‌گذارا حاضر نبودن برای این فیلم هزینه کنن، اما حضور آقای هاروی کایتل باعث شد که اعتماد سرمایه‌گذارها جلب بشه و بازیگر بزرگی هم مثل آقای بروس ویلیس قبول کنه که تو این فیلم بازی کنه. این هنرپیشه در مصاحبه‌ای گفته بود دیالوگ‌های فیلم بی‌نقص بودن. توی این داستان پرهیجان کلی چیزهای واقعی عجیب و غریب هست. این چیزی بود که در موردش دوست داشتم. اولین نمایش این فیلم بسیار هیجان انگیز بود و پالپ فیکشن برنده نخل طلای جشنواره کن شد. تو سال 1995 تو 12 میمون به کارگردانی تری گیلیان بازی کردم و نقش محکومی رو داشتم که داوطلب میشه تا در زمان به عقب برگردونده بشه تا جلوی یک ویروس رو بگیره. این فیلم تو گیشه فروش خوبی داشت و حدود 168 میلیون دلار فروش کرد و مورد تحسین منتقدان قرار گرفت. جالبه بدونید که آقای بروس ویلیس تا قبل از بازی در فیلم 12 میمون موهاش رو کوتاه میکرد، ولی خب تا حالا موهاش رو نتراشیده بود، اما وقتی برای این فیلم موهاش رو تراشید دیدید نه خیلی بهش میاد این مدل مو و از اونجا به بعد بود که دیگه این تراشیدن موها شروع شد. بروس گفته بود موهام رو برای فیلم تراشیدم که عجیب بود. اون ظاهری ترسناک و هیولایی داشت. خوشبختانه من یک سر گرد و خوب دارم، چون هیچ کس دوست نداره سرش رو بتراشه و متوجه بشه که یک سر کج و کوله داره. تو فیلم عنصر پنجم نقش یک راننده تاکسی و نظامی سابق به نام کوربن والاس رو داشتم. این فیلم فروش خوبی داشت و تونست 264 میلیون دلار به دست بیاره و تبدیل شد به پرفروشترین فیلم تاریخ سینمای فرانسه و جوایز زیادی به دست آورد. One minute, all right? Stay here for 1 minute, I promise. This is a police control. Don't touch anything. This is not an... سال 1998 بود که تو فیلم آرماگدون بازی کردم و نقش کسی رو داشتم که باید یک شهاب سنگ عظیم که به سمت زمین می اومد و نابود می کردم. Curry.
dreams of an entire planet are focused tonight on those 14 brave. فیلم آرماگدون در گیشه نزدیک به 550 میلیون دلار فروش کرد و آقای بروس ویلیس در مصاحبه‌ای گفته بود که خیلی خوشحالم که پایان دنیا اینقدر مردم رو خوشحال کرد. اما هر چقدر که بروس در کارش پیشرفت می‌کرد، شکاف بیشتری در رابطش با دمی مور ایجاد می‌شد. ایجاد تعادل بین حرفه و خانواده برای این دو بازیگر بسیار دشوار بود. دمی مور و ویلیس طوری برنامه‌ریزی کرده بودن که حداقل یکیشون بتونه از بچه‌ها مراقبت کنه و این مسئله باعث شد اونها زمان کمتری رو با هم بگذرونن. شایعاتی درباره رابطه بروس و لیو تایلر در طول فیلمبرداری فیلم آرماگدون اوضاع رو پیچیده کرد و در نهایت این دو در سال 2000 از همدیگه جدا شدن. بروس درباره این اتفاق گفته بود اصلا نمیدونم چه اتفاقی افتاد. من هنوز دمی رو دوست دارم. ما 3 فرزند داریم که باید اونها رو با همدیگه بزرگ کنیم. دوستی من و دمی ادامه خواهد داشت. بروس بعد از طلاقش خوشحالی خودش از این اتفاق رو پنهان نکرد و گفته بود زندگی مجردی بی‌نظیره و احساس سبکی میکنه. بروس ویلیس 10 سال آینده رو مجرد مونده اما روابط زیادی رو با زنهای مختلف تجربه کرد. تو فیلم حس ششم نقش یک روانشناس کودک رو داشتم که سعی میکنه به پسری که مرده ها رو میبینه کمک کنه. کارگردان این فیلم ام نایت شیامالان بود که همیشه فیلم‌های خاصی میساخت. حس ششم برای من فراتر از یک فیلم ترسناک یا معمایی بود. هر صحنه پر از تنش و حس ناامنی بود و هر دیالوگ باید ترس و شک رو منتقل میکرد. I can't be your doctor anymore. I haven't paid enough attention to my family. Bad things happen when you do that. I'm going to transfer you. I know 2 psychologists. Don't fail me. Don't give up. You're the only one who can help me. I know it. I can't help you. این فیلم نامزد 6 جایزه اسکار شد و با بودجه 40 میلیون دلاریش تونست 672 میلیون دلار در گیشه فروش کنه. بروس نزدیک به 14 میلیون دلار دستمزد گرفت به علاوه درصدی از سود فیلم که جمعاً میشه گفت نزدیک به 100 میلیون دلار آقای بروس ویلیس گیرش اومد. با وجود فراز و نشیب‌های زیاد زندگی حرفه‌ای بروس ویلیس، اون یکی از پردرآمدترین بازیگران سینماست. در یکی از مصاحبه‌ها از اون پرسیده شد که آیا این عنوان خوشحالش میکنه؟ اون گفت اگه سرنوشتی وجود داشته باشه باید بگم من مرد خوششانسی هستم. در سال 2000 نقش کوچیکی در سریال محبوب فرندز بازی کردم. من نمیخواستم تو این سریال بازی کنم اما سر صحنه فیلم آخر خط بود که متیو پری با هم شرط بست که اگر این فیلم در گیشه موفق بشه باید یک قسمت از سریال فرندز رو بدون دستمزد بازی کنم و منم قبول کردم چون من عاشق شرط بندی بودم. فیلم آخر خط با موفقیت تجاری خوبی روبرو شد و من این شرط رو باختم و به قول خودم عمل کردم و در یک قسمت سریال فرندز حاضر شدم. جالب بدونید که آقای بروس ویلیس عاشق قمار و شرط بندی بود و شرط بندیش با متیو پری باعث شد که ایشون برنده جایزه امی بهترین بازیگر مهمان بشه. I'll give you one chance to change my mind. You got 1 minute. Daddy. Fine. 2 minutes. Go. تو فیلم آسیب ناپذیر نقش دیوید دان یک نگهبان امنیتی رو داشتم که بعد از یک تصادف وحشتناک قطار متوجه میشه که هیچ آسیبی ندیده. این نقش فرصتی بود تا زندگی یک انسان عادی که کم کم به قدرت‌های فوق‌العاده خودش پی میبره رو تجربه کنم. هر صحنه از فیلم پر از کشمکش روانی و پرسش‌های عمیق درباره سرنوشت، هویت و قدرت بود. آسیب ناپذیر قسمت اول از یک سگانه بود. قسمت دوم این فیلم با نام شکافته در سال 2016 و قسمت سوم این فیلم با نام شیشه در سال 2019 اکران شد. تو فیلم شهر گناه نقش جان هارتیگان رو داشتم، یک کاراگاه کهنه‌کار که خودش رو وقف محافظت از یک دختر جوان میکنه. سبک بصری فیلم، طراحی صحنه‌ها و نورپردازی همه عجیب بودن. شهر گناه یک موفقیت تجاری بود و با بودجه 40 میلیون دلاریش 158 میلیون دلار فروش کرد. It's gonna hurt. You right about that?
سال 2006 دوباره از صدام استفاده کردم و نقش یک راکون رو در انیمیشن آن سوی پرچین رو بر عهده گرفتم که موفقیت زیادی به دست آورد و 340 میلیون دلار فروش کرد. In a week from now, we're gonna be laughing about this thing, huh? تو همین سال 2006 بود که ستاره‌ای در پیاده‌روی مشاهیر هالیوود به نام من ثبت شد. بروس بعد از جدایی از دمی مور به مدت 10 سال با بازیگرها و مدل‌های مختلف رابطه برقرار میکرد و تو دوران مجلدی داشت عشق و حال میکرد، اما هیچ کدوم از این روابطش رو به صورت رسمی اعلام نکرد. تنها رابطه مهم بروس در اون دوران عاشقانه این بازیگر با مدل و بازیگر بروک برنس بود. این رابطه از سال 2003 آغاز شد و چند ماه بیشتر طول نکشید. اما یکی از زنان مهم زندگی ویلیس اما همینگ بود. اون بود که زندگی این بازیگر رو تغییر داد. این دو نفر اواخر دهه 2000 بود که با هم آشنا شده بودن. با وجود 23 سال اختلاف سنی به نظر میرسید که اونها خوشحال باشن و این زوج در سال 2009 با هم ازدواج کردند و بروس به دوران مجردیش پایان داد. زوج صاحب 2 دختر شدند، میبل ری در سال 2012 و اولین پن در سال 2014. با اومدن همسر جدید، نگرش بروس ویلیس به ازدواج دوباره تغییر کرد و اعتراف کرد که حالا با دختراش خوشحال‌تره. اما همینگ درباره رابطه‌شون گفته بود: فکر می‌کنم ما همیشه احترام زیادی برای یکدیگه قائل هستیم. بروس باعث میشه من بخندم و خوشحال باشم. اون باهوش و بسیار بامزه است. جالب بدونید اما همینگ همسر جدید بروس رابطه بسیار خوبی با دمی مور همسر سابق این بازیگر داره و حتی بروس دخترای بزرگ خودش رو به مراسم عروسیش با اما همینگ دعوت کرد. در سال 2020 در دوران کرونا خانم دمی مور یک عکسی رو در اینستاگرامش گذاشت که تو اون خودش بود، بروس ویلیس بود، دخترانش هم بودن و همه با خودشون گفتن خب خانم اما همینگ کجاست و فکر میکردن که رابطه آقای بروس ویلیس و اما همینگ به پایان رسیده، اما داستان چنین چیزی نبود. بروس درباره رابطه فرزندانش از هر دو ازدواج میگه ما مشکلی با هم نداریم، ما مثل یک قبیله میمونیم. اون درباره رابطهش با اما گفته بود اما همینگ من رو از تاریکی خارج کرد. من 10 سال گذشته رو مجرد و در بیشتر موارد ناراضی میگذروندم. بروس در سال 2000 بنیاد خیریه بروس ویلیس رو تأسیس کرد. این بازیگر در سالهای 2012 و 2013 5 موتورسیکلت خودش رو برای کمک به جانبازان و سربازان امریکایی به حراج گذاشت. ویلیس بعد از حادثه 11 سپتامبر حاضر شد مبلغ 1 میلیون دلار به هر کسی که اطلاعاتی از مخفیگاه بن لادن داره پرداخت کنه. از سال 2000 به بعد دیگه تو فیلم‌های خوبی بازی نکردم و بیشتر تو فیلم‌هایی که بودجه کمی داشتن حضور داشتم. ولی تو سال 2012 وس اندرسون بهم پیشنهاد داد تو فیلم قلمرو طلوع ماه بازی کنم. من تو این فیلم نقش کاپیتان شارپ رو داشتم، کسی که باید به 2 نوجوان فراری کمک کنه. این نقش برای من تجربه انسانی تر بود، جایی که خشونت و اکشن جای خودش رو به مهربانی و همدلی داده بود. کار کردن با وس اندرسون و دیدن سبک بصری منحصر به فردش یکی از خاص‌ترین لحظات زندگیم بود. Nobody's going anywhere. He's not getting shock therapy. That's it! I am citing you for gross misconduct. یکی از نمادین ترین فیلم هم تو اون زمان فیلم لوپر بود که من نقش یک آدمکش رو داشتم که کارش کشتن افرادیه که از آینده فرستاده میشن و حالا با نسخه جوانتر خودم روبرو میشدم که باید میکشتمش. جوزف گوردن لویت نقش جوونی من رو بازی میکرد و تقریبا روزی 3 ساعت گریم میشد. لوپر با بودجه 30 میلیون دلاریش تونست 175 میلیون دلار در گیشه فروش بکنه و این فیلم به خاطر داستان خلاقانش و بازی فوق‌العاده بروس ویلیس و جوزف گوردن لویت مورد تحسین منتقدان قرار گرفت. در سال 2013 دمی مور از همسرش اشتون کوچر جدا شد و دمی درگیر مشکلات روحی و الکلی شده بود و دخترانش از اون حمایت نکردن و سعی میکردن از مادرشون فاصله بگیرن.
اما بروس سعی کرد که از دمی مور حمایت کنه و اونها بعد از گذشت سالها همچنان با هم در ارتباط هستند. ویلیس در سال 2013 و به افتخار 30مین سالگرد بازیگریش نشان هنر و ادبیات فرانسه رو دریافت کرد. در این سالها محبوبیت بروس رو به کاهش بود و این بازیگر در قسمت 5 فیلم جان سخت و قسمت 2 فیلم سرخ نقش آفرینی کرد، اما استقبال بسیار زیادی از این فیلم ها نشد. Bruce goes back to making shitty movies. فیلم های جدید دیگه‌ای هم که از این بازیگر منتشر میشد خیلی پرطرفدار نبودن و بسیاری از منتقدان اعتقاد داشتند ویلیس مثل گذشته انرژی نداره و بازیهاش سرد و مکانیکی شده. افرادی که در فیلم‌های اخیر آقای بروس ویلیس باش همکاری کرده بودند نشانه‌هایی از افول رو دیده بودند و کم کم داشتن نگران سلامتی این بازیگر می‌شدن. حضور بروس در صحنه فیلمبرداری‌ها محدود به 8 ساعت در روز شد، اما اون حتی به سختی میتونست 4 ساعت سر صحنه فیلمبرداری حاضر بشه. بروس سعی کرد خودش رو در تئاتر احیا کنه و در سال 2015 در نمایش میزری برای اولین بار پا روی صحنه تئاتر در برادوی گذاشت و موجی از نظرات منفی رو به همراه داشت و خیلی از منتقدان بازی بروس رو بیروح میدونستن. این بازیگر در تعداد زیادی فیلم‌های کم اهمیت و بی ارزش بازی کرد که منتقدین حتی نمیخواستن اونها رو نگاه کنن. کارگردان‌های فیلم‌های درجه 2 از شهرت آقای بروس ویلیس استفاده می‌کردن. چجوری؟ میومدن عکس ایشون رو روی پوستر می‌زدن بسیار بزرگ. مخاطبم فکر می‌کرد که الان آقای بروس ویلیس قراره تو این فیلم بترکونه، اما در واقعیت بروس ویلیس کلاً 10 دقیقه هم تو اون فیلم حضور نداشت. بروس ویلیس در بیشتر فیلم‌هایی که در سال‌های آخر بازیگریش بازی کرد امتیازات بسیار پایینی از سایت راتن تومیتوز به دست آورده بودند. بروس همچنین تبلیغات رو هم فراموش نکرد. اون در سال 2012 اینترنت اسکای برادبند رو تبلیغ کرد و در سال 2014 در تبلیغ هوندا و کوآکافی و در سال 2018 نوشابه انرژیزای هل رو تبلیغ کرد. خیلی از همکارای آقای بروس ویلیس ادعا کردند که ایشون در فیلم‌های اخیرش دیالوگ‌ها رو فراموش می‌کرد و در یکی از فیلم‌ها هم یک اسلحه در دست داشته که تیرای مشقی داشته و یهو شروع به تیراندازی می‌کنه و همین مسائل و مشکلات باعث شده بود که کارگردان‌ها دیگه تمایلی به همکاری با ایشون نداشته باشن. یکی از اعضای گروه فیلمبرداری فیلم فیل سفید اعتراف کرد که بعضی اوقات پیش می اومد که بروس اصلا معنی دیالوگ هایی که بهش داده شده بود رو نمیفهمید. بعضی خبرگزاری ها هم افشا کردن که بروس ویلیس دیالوگ هاش رو از طریق یک هدفون بیان می‌کرده. صحبت های زیادی در فضای مجازی بود که آیا این هنرپیشه از بیماری خودش آگاه بود یا نه. بروس یک تیم شخصی بزرگ داشت که اون رو از نگاه‌های کنجکاو و اضطراب محافظت می‌کردن، اما این مسئله نمیتونست اون رو از شایعات نجات بده. بروس ویلیس به خاطر سبک خاص و منحصر به فردش به یکی از چهره‌های ماندگار هالیوود تبدیل شد. اون توانایی عجیبی در ترکیب جدیت و کمدی داشت و این مسئله باعث جذابیت اون شده بود. بروس ویلیس سبک بازیگری منحصر به فردی داشت که ترکیبی از راحتی، خشونت کنترل شده و کمدی بود. ویلیس تمایل داشت احساسات شخصیت رو در نگاه و لحن صدا منتقل کنه، نه صرفاً با حرکات بزرگ یا شعارگونه. ویلیس در طول دوران حرفه‌ای خودش به خاطر شخصیت خشن و شوخ طبعش شهرت داشت. اون همچنین به دلیل توانایی بازی در ژانرهای مختلف از فیلم‌های اکشن گرفته تا کمدی و درام مورد تحسین قرار گرفت. خانواده این بازیگر در سال 2022 اعلام کردند که آقای بروس ویلیس به بیماری آفازی یا زبان پریشی دچاره. فردی که دچار این بیماری میشه ممکنه در حرف زدن یا درک گفتار دیگران یا خوندن و نوشتن دچار مشکل بشه. خیلی زود هواداران و همکارانش از این هنرپیشه حمایت کردند. یکی از بازیگرانی که با شنیدن این خبر پیام فرستاد سیلوستر استالون بود. اون نوشت: ما مدت هاست که یکدیگر رو میشناسیم. من برای تو و خانواده زیبایت بهترین ها رو آرزو میکنم. بعد از مدتی اما همینگ همسر بروس ویلیس اولین عکس بعد از بازنشستگی بروس رو منتشر کرد و نشون میداد که اون خوشحال به نظر میرسه.
Thank you. در سال 2023 خانواده این بازیگر اعلام کردند که بیماری آقای بروس ویلیس پیشرفت کرده و دچار بیماری زوال عقل پیشانی و گیجگاهی شده. یعنی علاوه بر مشکلات گفتاری، بر رفتار، شخصیت و تصمیم گیری ایشون هم تاثیر میذاره و بیماریش هم هیچ درمان قطعی نداره. بروس ویلیس که حالا 70 سالشه دیگه قادر به صحبت کردن نیست. این بازیگر زمانی با حضور در فیلم‌های ماندگار و اجرای صحنه‌های نفسگیر تماشاگران رو شگفت زده می‌کرد، اما حالا در سکوت در خونش و در کنار خانواده‌اش با محدودیت‌های ذهنی و جسمی دست و پنجه نرم می‌کنه. همسر و فرزندانش مثل ستاره‌های وفادار در کنار اون ایستادند و عشقی بی‌پایان رو در برابر مصیبت‌های زندگی به نمایش گذاشتند. داستان زندگی بروس ویلیس به ما یاد میده که حتی بزرگترین قهرمانان هم با مشکلات زیادی روبرو میشن که نمیشه با پول اونها رو از بین برد و ارزش واقعی زندگی در عشق، خانواده و کارهایی که انجام میدیم. بروس ویلیس ممکنه در حال حاضر سکوت کرده باشه، اما صدای خاطراتش همیشه در سینما زنده است. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. عشق بهتون. خدا نگهدار.